سلام دوستان به چنل FB خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این پروانه زیبا رو طراحی کنیم. با من همراه باشید. مرحله اول. دوستان عزیزم توی این مرحله شما باید یک طرح کلی از کارتون بکشید. بهتره که برای طراحی اولیه‌تون از اشکال هندسی استفاده کنید. چون شکل کلی و چارچوب کار شما رو مشخص میکنه و طراحیتون آسان‌تر میشه. ببینید من توی این تصویر پروانه‌مون رو به شکل مثلث دیدم. به خاطر همین اول مثلث رو میکشم و بعد جزئیات کار رو بهش اضافه میکنم. حالا بخش اضافی رو پاک میکنیم تا فقط شکل کلی کار باقی بمونه. مرحله دوم. توی این مرحله ما باید جزئیات کار رو به طرحمون اضافه کنیم. بچه‌ها چون تایم ویدیو زیاد هستش من ناچارم بعضی از قسمت‌ها رو کات میکنم. خب طرح کلیمون آماده شد. حالا مجدداً بخش اضافی رو پاک میکنیم تا طرحمون تمیزتر دیده بشه. من از پاکن خمیری استفاده میکنم که برای طراحی بسیار عالی هستش. خب حالا میرسیم به مرحله سوم. توی این مرحله ما یک بار به طور کلی و خیلی کمرنگ سطح کارمون رو سایه میزنیم. این کار باعث میشه سطح کار از حالت سفیدی در بیاد و برای طراحی آماده بشه. مرحله چهارم سایه زدن. بچه‌ها من از مداد B6 فیبر کستل استفاده میکنم که کیفیت عالی داره.
دوستای عزیزم، پروانه ما هم کامل شد. خوشحال میشم چنلم رو دنبال کنید و با لایکاتون بهم انرژی بدین. راستی نظرتونم توی کامنت ها بهم بگین. خدا نگهدارتون.